مقام معظم رهبری به سردار سلیمانی فرمود که برو بشار اسد رو حفظ. وزیر دفاع سابق آمریکا در دفتر کارش یک عکس تمام قد بزرگ بلند بالایی از سلیمانی نصب کرده گذاشته جلوی چشمش. انا لله و انا الیه راجعون. شهادت سرباز ولایت و امت اسلام حاج قاسم سلیمانی در حمله بالگردهای آمریکایی. فکر این زدین رو رفت؟ پایگاه بزرگ قدیمی عین‌الاسد با موشک‌های متعدد مورد حمله قرار گرفت. چنان انتقام از شما خواهد گرفت. حاج قاسم اومد به خواب ما، داشت از موفقیت ها میگفت. اینا میگفتن که شب سردار رو تو خواب میبینیم، روی نقشه به ما میگه این تصویری که کشیدید از اینجا برید به نتیجه نمیرسید. اثر شهید سلیمانی در پیشبرد مقاومت بیشتر از اثر سردار سلیمانی است. سیزدهم دی ماه، روزی مهم در تقویم جمهوری اسلامی، روز کشته شدن قاسم سلیمانی، فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه. چهره‌ای که از یک دهه پیش حضوری تبلیغاتی و پررنگ در رسانه‌ها و شبکه‌های وابسته به جمهوری اسلامی دارد. محل دفن او در گورستان بهشت زهرای کرمان حالا مکانی مقدس برای برخی هوادارانش است. مقبره‌ای که شاید بتوان آن را به فهرست امامزاده‌های جدید ایران اضافه کرد. برخی برای زیارت به اینجا می‌آیند، گروهی می‌خواهند شفا بگیرند و عده‌ای هم مراسم عقد و عروسیشان را کنار مقبره او برگزار می‌کنند. قاسم سلیمانی حالا در میان هواداران خود فراتر از یک فرمانده نظامی چهره‌ای مقدس و صاحب کرامات است. کسی که پیشاپیش از سرنوشت خود با خبر است و در عالم رویا از لحظه کشته شدنش میگوید. اون عزیزی که حاج قاسم بهش وصیت کرده که او منو دفنم کنه یا آدم اهل حالیه یا آدم درویش مسلکی. گفتن که حاجی رو دیدی؟ خبری ازش داری؟ گفت آره اتفاقا چند شب پیش دیدمش تو خواب. گفتم حاجی اون لحظه انفجار چجوری بود؟ گفت انفجار؟ میهو دیدم مولا الموحدین صدام میزن بیا ما رفتیم. سلیمانی در خواب مقام‌های حکومتی از پیشرفت‌های کشور تقدیر می‌کند. حاج قاسم اومد به خواب ما، خیلی پر عظمت، نورانی، زیبا، داشت از موفقیت ها میگفت. یا به قول یکی دیگر از مسئولان جمهوری اسلامی، در عالم خواب به همرزمان خود تاکتیک های جنگی پیشنهاد می کند. جمعی از دوستان سردار سلیمانی که جزو مستشاران نظامی هستند، اینا میگفتن که شب سردار رو تو خواب میبینیم، روی نقشه به ما میگه این تصویری که کشیدید از اینجا برید به نتیجه نمیرسید و رو این مسیر رو باید برید طی کنید و ما فردا با اون نقشه میریم. فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه مدت هاست سوژه تبلیغات حکومتی است، اما ظاهراً آش به قدری شور شده که حتی صدای رهبر جمهوری اسلامی را هم در می آورد. مراقب باشند همه اونایی که درباره ایشون صحبت میکنن، خصوصیات آقای شهید سلیمانی رو خصوصیات ماورایی نکنن. سلیمانی از زمان جنگ تا میانه دهه 70 فرماندهی لشکر 41 سارالله سپاه را بر عهده داشت، اما انتخاب او به عنوان فرمانده نیروی قدس، شاخه برومرزی سپاه، او را از سطح یک فرمانده معمولی فراتر میبرد و از سایر همقطارانش متمایز میکند. با این حال او تا پیش از دهه 90 چهره مشهوری در فضای عمومی نیست، اما بعد از جنگ داخلی در سوریه و بالا گرفتن بحران‌های منطقه‌ای شهرت زیادی در داخل و حتی خارج از ایران پیدا می‌کند. حالا قاسم سلیمانی چهره‌ای مشهور است و عکس او روی جلد نشریات خارجی منتشر می‌شود.
بازار داستان سرایی برای قاسم سلیمانی داغ است. مردی که در دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی تبدیل به ابرقهرمانی اسطوره‌ای می شود که مقام‌های ارشد و فرماندهان نظامی آمریکا تحت تأثیر نفوذ و سیطره او قرار دارند. وزیر دفاع سابق آمریکا، یک کسی رفته بوده دیدن او، این مطلب رو او ظاهراً برای آقای خوشرو نقل کرده بوده. میگه دیدم در دفتر کارش یک عکس تمام قد بزرگ بلند بالایی از سلیمانی نصب کرده گذاشته جلوی چشمش. برخی به نقل از منابع ناشناس مدعی نصب پوستر قاسم سلیمانی در دفتر مقامات آمریکایی میشوند، برخی هم درباره پیام‌ها و پیامک‌های تهدیدآمیز او به دیوید پتراوس، فرمانده وقت نیروهای آمریکایی در عراق، داستان سرایی می‌کنند. اصل ماجرا البته چیز دیگری است. سلیمانی از رئیس جمهوری عراق می‌خواهد که به آمریکایی‌ها پیغام بدهد به جای دولت مستقر در ایران با قاسم سلیمانی مذاکره کنند. پتراوس البته تنها کسی نیست که درباره دور زدن دیپلماسی رسمی جمهوری اسلامی صحبت می کند. پیشتر منابع دیگری نیز در داخل ایران از مداخلات سلیمانی در سیاست خارجی و اقدامات او برای بی‌اعتبار کردن دولت صحبت کردند. اقداماتی که در مقطعی حتی باعث استعفای ناکام محمد جواد ظریف وزیر وقت امور خارجه می شود. من وقتی میگم میدان حاکمه، یعنی میدان حاکمه بر سیاست خارجی. من فداکاری جناب عالی رو ستایش میدان حاکمه بر تبلیغات، میدان حاکمه بر اظهار نظرهاست، میدان حاکمه بر همه چیزه. نیمه دوم دهه 90 اعتراضها به حضور و مداخله نظامی جمهوری اسلامی در منطقه بالا گرفته است. دستگاه پروپاگاندا اما تلاش می کند با کارت هراس عمومی از داعش بازی کند. بازی که هدف آن توجیه سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی است. قاسم سلیمانی در مرکز این کارزار تبلیغاتی قرار دارد. او کسی است که دستگاه‌های تبلیغاتی حکومت می‌گویند در سوریه و عراق با داعش می‌جنگد و در لبنان و یمن منافع ملی ایران را تضمین می‌کند. فرماندهی و قهرمان این جنگ علیه تروریسم و نابود کننده داعش کسی نبود جز سردار سپهبد حاج قاسم سلیمانی. اواخر سال 1397 10 ماه پیش از کشته شدن قاسم سلیمانی، رهبر جمهوری اسلامی ایران عالی ترین نشان نظامی ایران، نشان ذوالفقار را برای اولین بار در دوران جمهوری اسلامی به فرمانده سپاه قدس اهدا می‌کند. حدود 1 سال پیش از آن سلیمانی در نامه‌ای خطاب به خامنه‌ای پایان داعش را به رهبر جمهوری اسلامی تبریک گفته بود. در واقعیت اما مأموریت اصلی سلیمانی در سوریه نجات حکومت بشار اسد در جریان اعتراضهای موسوم به بهار عربی بعد از سال 1389 بود. از اونجایی که دولت سوریه در 8 سال دفاع مقدس متحد ما بود و یکی از کشورهای جبهه مقاومت، مقام معظم رهبری به سردار سلیمانی فرمود که برو بشار اسد رو حفظ. مأموریت سلیمانی چند سال پیش از اعلام موجودیت داعش با سرکوب معترضان و انقلابیون سوریه آغاز می شود و با بالا گرفتن جنگ داخلی سوریه به اوج می رسد. مسلحین مخالفین بشار اسد بودند که قیام کرده بودند برای برکناری بشار اسد، اما داعش اونهایی بودند که سرزمین شام و عراق رو طلب می کردن، بعداً به وجود اومدن. بررسی کارنامه نیروی قدس سپاه و گروه‌های زیر مجموعه آن نشان می‌دهد در طول جنگ داخلی سوریه عمده عملیات‌های این نیروها نه علیه خلافت اسلامی داعش
بلکه علیه گروه‌های مخالف بشار اسد است. سلیمانی و نظامیان و شبه نظامیان تحت فرمان او عمدتاً در غرب سوریه حضور دارند، در حالی که مرکز شکلگیری و استقرار داعش صدها کیلومتر دورتر در شرق سوریه است. حدود 3 سال پس از حضور سلیمانی و نیروی قدس سپاه در سوریه اقدامات داعش خبرساز می شود. نیروهای تحت فرمان ابوبکر البغدادی آرام آرام مناطق شرقی سوریه را تحت کنترل در می آورند و در تابستان 93 به سمت عراق حرکت کرده و شمال این کشور را تصرف می کنند. در حالی که قاسم سلیمانی و نیروی قدس مشغول درگیری با مخالفان بشار اسد در مناطق دیگر هستند. نخستین رویارویی قاسم سلیمانی با داعش 3 سال و نیم بعد از حضور او در سوریه در عراق اتفاق می افتد. بعد از اشغال موصل، دولت نوری مالکی نخست وزیر عراق در آستانه فروپاشی است. ارتش این کشور توانایی مقابله با پیشروی داعش را ندارد. پیشمرگه‌های کرد در بهترین حالت از مرزهای اقلیم کردستان حفاظت می‌کنند و موجی از ترس و نگرانی تمام عراق را فرا گرفته است. داعش در حال نزدیک شدن و قطع مسیر ارتباطی بغداد به کربلا است. آیت الله علی سیستانی مرجع تقلید شیعه ساکن عراق فتوای جهاد می‌دهد. در خلأ دولت مرکزی و ارتش عراق حالا نوبت شبه نظامیان شیعه است که در جنگ با داعش نقش اصلی را ایفا کنند. از اینجا قاسم سلیمانی وارد میدان می شود تا در سازماندهی گروه‌های شبه نظامی نقش کلیدی ایفا کند. دقیقاً 3 سال و 5 ماه و 7 روز بعد از فتوای آیت الله سیستانی، قاسم سلیمانی به خامنه‌ای نامه می نویسد و پایان داعش را تبریک می گوید. هفته‌ها پیشتر نیروهای ائتلاف تحت رهبری آمریکا رقه دارالخلافه داعش در سوریه را آزاد کردند. نیروهای تحت فرمان سلیمانی هم بعد از چند هفته درگیری بالاخره شهر ابوکمال را از تصرف داعش آزاد می کنند. ابوبکر البغدادی خلیفه داعش همچنان زنده است. عملیات پراکنده نیروهای ائتلاف علیه داعش نیز همچنان ادامه دارد، اما پرونده داعش برای قاسم سلیمانی و جمهوری اسلامی بسته شده است. با فتح ابوکمال مسیر استراتژیک تهران، بغداد، دمشق، بیروت باز شده است. چرا ما اومدیم سمت بوکمال برای آزادسازی؟ ما یه هدف استراتژیک و سخت بود موضوع بوکمال، اونم علتش نقطه اتصال ما به مرز عراق. حالا قاسم سلیمانی در اوج شهرت و محبوبیت است. دستگاه تبلیغات جمهوری اسلامی طوری ماجرا را روایت می کند که گویی سلیمانی در نقش یک ابرقهرمان شکست ناپذیر به تنهایی داعش و آمریکا را با هم شکست داده و مردم را از شر دشمنان جمهوری اسلامی نجات داده است. انا لله و انا الیه راجعون. شهادت سرباز ولایت و امت اسلام، سردار اسلام، انقلاب و ایران حاج قاسم سلیمانی در حمله بالگردهای آمریکایی. خبر کشته شدن قاسم سلیمانی بسیاری را در بهت و حیرت فرو میبرد. ولی این واقعه نه تنها تولید داستان‌های اغراق‌آمیز در مورد قاسم سلیمانی را متوقف نمی‌کند، بلکه آن را به سطح جدیدی از روایت سازی می‌برد. بعد از شهادت حاج قاسم سلیمانی، انتقام سخت تنها کلمه‌ای بود که میتونست دل میلیون‌ها ایرانی که تصویر بدرقه اسطوره‌شون جهانی شده بود رو آروم بکنه. بزرگنمایی جمعیت تشییع کنندگان جنازه فرمانده سابق نیروی قدس، تولید و پخش برنامه ریزی شده اخبار جعلی با کلیدواژه انتقام سخت و پنهانکاری سازمان یافته در ماجرای سقوط هواپیمای اوکراینی
از جنجالی ترین تولیدات دستگاه‌های تبلیغاتی حکومت در نخستین روزهای پس از ترور قاسم سلیمانی هستند. انتقام سخت مشهورترین پروژه تبلیغاتی است که با موضوع انتقام کشته شدن قاسم سلیمانی به راه می‌افتد. در اولین واکنش رهبر جمهوری اسلامی وعده انتقام سخت می‌دهد، عبارتی که به سرعت به کلیدواژه‌ای پر استفاده در ادبیات رسمی جمهوری اسلامی تبدیل می‌شود. انتقام میگیریم، سخت، محکم، پشیمان کننده، قاطع و تمام کننده. این قول قاطعانه به مردم میدیم که انتقام ما بسیار سخت و برای دولت مردان آمریکا فراموش ناشدنی و تاریخی خواهد بود. فکر کردین زدین و رفت؟ چنان انتقام از شما خواهد گرفت جامعه اسلامی و فراتر از مسلمون ها آزادگان دنیا، چنان از شما جنایت کاران انتقام خواهد گرفت به اشکال مختلف که تا عمر داریم فراموش نکنیم. کارکرد این کلیدواژه تصویرسازی جعلی از مجازات عوامل کشتن قاسم سلیمانی از طریق هشتگ‌های شبکه‌های اجتماعی و تولیدات به اصطلاح فرهنگی است. تنها اقدام عملی تلافی جویانه جمهوری اسلامی اما حمله موشکی به پایگاه عین الاسد در عراق در نخستین ساعت‌های بامداد 18 دی 1398 است. ساعت به وقت انتقام خون سردار، سیلی که برق رو از چشم دشمن پروند، اما مرهمی بر دل داغ دیده مردم ایران و همه دوستداران سردار شد. پایگاه بزرگ قدیمی عین الاسد ساعت 1:20 بامداد امروز با موشک‌های متعدد مورد حمله قرار گرفت. در نتیجه این حمله بخشی از تأسیسات و تجهیزات پایگاه تخریب می شود، اما به هیچ یک از نیروهای آمریکایی آسیبی نمی رسد. به موازات حمله موشکی جریان گسترده‌ای از تولید و پخش اخبار ساختگی درباره تلفات حمله عین الاسد به راه می افتد. مثلا جعل صفحه اول هفته‌نامه معتبر آمریکایی، انتشار و پخش نامه جعلی به اسم پنتاگون، فعالیت گسترده حساب‌های کاربری جعلی به اسم روزنامه نگاران خارجی و حتی جعل هویت خانواده سربازان و تماس با برنامه‌های زنده تلویزیونی در آمریکا. Let's go to Alan, Chicago Ridge, Illinois, Democratic caller. What are your thoughts, Alan? I'm a father of my only child that he was in Al-Assad in Iraq, where Iran attacked there last week. He was my only child. I'm completely unaware of his situation there. Why no one answered us? U.S. media has told us there is no casualties there, but my only child didn't answer me for 1 week. I don't know. I don't know he's alive or he's dead. Damn Trump. Goddamn Trump. اینها نمونه‌هایی از محتوای تولیدی جریان رسانه‌ای جمهوری اسلامی در فاصله کمتر از 1 هفته پس از کشته شدن قاسم سلیمانی اند. محتوایی برای جا انداختن این دروغ که ابعاد این به اصطلاح انتقام سخت وسیع است و دشمن را از پا درآورده. در واقعیت اما قربانیان انتقام سخت 176 سرنشین هواپیمای اوکراینی اند که با اصابت موشک‌های سپاه سرنگون می شود. فاجعه‌ای که تمام ابزارهای رسانه‌ای حکومت برای پنهان کردن آن بسیج می شوند، اما در نهایت بعد از 72 ساعت جمهوری اسلامی چاره‌ای جز قبول مسئولیت پیش روی خود نمی بیند. ما گردنمون از مو باریک‌تره، همه مسئولیت این کار رو میپذیریم و هر گونه تصمیمی مسئولین بگیرن ما مطیع اجرای اون هستیم. با وجود این رهبر جمهوری اسلامی پوشش رسانه‌ای این واقعه را نیز
توطئه دشمن برای تحت تأثیر قرار دادن انتقام سخت و بدنام کردن قاسم سلیمانی می‌دانند. یکی همین قضیه تأسف انگیز حادثه سقوط هواپیما بود، لکن یه عده‌ای به تبع و هدایت تلویزیون‌های آمریکایی و رادیوهای انگلیسی سعی کردن این قضیه رو به نحوی آرایش بدن که ماجرای یوم الله ناشی از شهادت بزرگ این دو شهید عزیز رو به دست فراموشی بسپارند. سه سال بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی، جمهوری اسلامی در معرض گسترده ترین اعتراضات مردمی قرار دارد که نمونه و نظیر آن را تجربه نکرده. قاسم سلیمانی دیگر در عرصه عمومی کشور حضور ندارد، اما بیش از 1 دهه پروپاگاندا او را حتی پس از مرگش در متن تحولات نگه می‌دارد. اثر شهید سلیمانی در پیشبرد مقاومت بیشتر از اثر سردار سلیمانی است. طی 3 سال گذشته مبالغ زیادی از بودجه و امکانات عمومی کشور صرف برگزاری مراسم بزرگداشت و تولید محتوا برای تبلیغ او شده. تنها در یک مورد در سال 1401 کمیته قرآنی ستاد بزرگداشت قاسم سلیمانی 880 مراسم بزرگداشت در سراسر کشور برگزار می‌کند. البته از نگاه رهبر جمهوری اسلامی این مراسم به صورت خودجوش برگزار می‌شود. سال گذشته دومین سالگرد شهید سلیمانی بود. من نگاه می‌کردم به سطح جامعه و اینا خبرهایی که می‌آمد، می‌دیدم بدون اینکه تبلیغی بشه، بدون اینکه دستوری از جایی صادر بشه، همینطور خودجوش مردم دارن یاد این شهید رو زنده نگه می‌دارن. سالانه صدها کتاب درباره او توسط ناشران اغلب دولتی منتشر می‌شود، تا آنجا که حتی رسانه‌های دولتی نیز برای توصیف این رویه از تعبیر کارخانه تولید کتاب حاج قاسم استفاده می‌کنند. از تجهیزات جنگی و موشک بالستیک تا بازی‌های کامپیوتری، برنامه‌های تلویزیونی، اردوهای زیارتی و مداحی و ذکر مصیبت، نام قاسم سلیمانی در همه جا شنیده می‌شود. تصویر او در مقیاس بزرگ روی بیلبوردهای شهرهای کوچک و بزرگ نصب شده و مجسمه‌های او در سراسر کشور ساخته و نصب می‌شوند. ساختن مجسمه مسئولان در جمهوری اسلامی پدیده معمول و رایج نیست، اما نحوه مواجهه تبلیغاتی با قاسم سلیمانی متفاوت از بقیه است. مجوز ساخت و نصب 10 مجسمه و تندیس او در ابعاد گسترده در شهرهای بزرگ و کوچک و روستاها صادر می شود. مجسمه هایی که گاهی دستمایه طنز و شوخی در فضای عمومی و شبکه‌های اجتماعی می شوند. حالا قاسم سلیمانی پس از بیش از 1 دهه پروپاگاندا تبدیل به نماد جمهوری اسلامی شده. کسی که نقاشی‌ها، بیلبوردها و مجسمه‌های او همه جا در معرض دید عموم قرار دارد. نمادهای در دسترسی که حالا هدف حمله معترضان خشمگین قرار گرفته و به آتش کشیده می‌شوند.